درود بر شما دوستان عزیز. من متیو هستم و این هم از نصب پیتون و IDE پیچارم. خب برای نصب پیتون اول به خود وبسایت پیتون میریم، دانلود. خب پیتون دانلود و اولین گزینه خب میبینیم دانلود پیتون ورژن 3.9 داریم. خب دانلودش کردیم و اجرا میکنیم. خب اینجا دو گزینه جلو دستمون هست، یکی کاستماایز اینستالیشن و اینستال ناو. خب ما کاستماایز رو استفاده میکنیم و اد پیتون 3.9 تو پس. اینم باید اینجا بزنیم و کاستماایز که بتونیم نصبش کنیم. خب کاستماایز اینستال، بعد اینجا آپشنال فیچر باید تمام گزینه ها تیک خورده باشه. خب نکس رو میزنیم و ادوانس آپشن هم برای all یوزر رو میزنیم. خب اگر بخوایم لوکیشن اپلیکیشن پیتون رو عوض کنیم میتونیم براوز بزنیم و عوض کنیم. خب من همون سی رو انتخاب میکنم و اینستال رو میزنم. خب چند لحظه ای صبر میکنیم. خب چند لحظه صبر میکنیم تا تکمیل بشه. خب CMD هم میزنیم که خب اینجا تموم شد نصبمون و نوشته که set up was successful. خب بعد کلوز رو میزنیم. بعد اینجا میریم سراغ خود پیچارم. خب میبینیم پیچارم. برای پیچارم یک IDE فوق‌العاده هست که میتونید برای پروژه های بزرگ و کوچیک استفاده کنید. کمیونیتی پیچارم اوپن سورس هست و هزینه ای نداره، ولی پروفشنال هزینه داره. فقط یه چند وقتی زمان تست بهتون میده. خب ما اینجا دانلود میکنیم. خب صبر میکنیم تا خب اینجا هم که دانلود شد و اجرا میکنیم پیچارمو که خب بعد نکس رو میزنیم. بازم براوز اگر بخوایم لوکیشن رو عوض کنیم از براوز این جلو کریشن اساس دیفالت پای برامون میزنه دیگه، نیازی نیست هر سری فرمتش رو بزنیم. خب جت براونش همون شرکتشه که میخواد select the start menu to this folder this creation program shortcut you can also enter this name. خب اینجا تو فولدر جت براون برامون میزنه. خب چند لحظه صبر میکنیم.
خب اینجا تموم شد و چند دقیقه طول کشید. خب اینجا هم run پیچارم community edition. خب روی دسکتاپ برام میاد و فینیش. خب الان اجرا بشه. خب پیچارم باز میکنیم. خب یه خورده طول میکشه. خب اینجا I configure the read as accept میزنیم و send. خب چه کاور قشنگی داره این ورژنش. هر ورژنش یه کاور باحالی میزنه. خب اینجا نوشته new project open و get file cs رو نمید. خب برای بخوایم یک پروژه جدید باز کنیم new project اسمی میزنیم. ببین دوستان اینجا ببینید لوکیشن فاو فاوه. خب این چیه؟ این یک environmentی برامون میزنه که virtual environment. میبینید این تمام لایبرری هایی که نیاز داریم رو اونجا با کد اونجا سیو میشه، ذخیره میشه. خب اینجا اسم پروژمون رو بهش میدیم hello world. خب یه hello world بهش میدیم که خب create رو براش میزنیم. ببینید داره environment رو درست میکنه creating virtual environment. خب این داره توضیح میده که چه خصوصیاتی داره. از پیچارم من فوق‌العاده راضیم از پیچارم. یعنی به عنوان یکی از بهترین IDE ها هست. مثلا یه خورده طول میکشه. میبینید داره environmentی درست میکنه. سکس با نیستن. خب یه کوچولو طول میکشه. باید یه اینترپریتری هم براش نصب کنیم که پیتون یک برنامه زبان اینترپریتری هست که تقریبا اگر بخواد کدها رو تبدیل به بیت کنه از اینترپریتر، یعنی لاین کد رو میخونه بعد تبدیل به بعد اجراش میکنه. خب اینجا ببین گاهی داره توضیح میده باشه. خب ببینید اجراش که بخوایم کنیم. خب اینجا میبینیم که hello پیچارم رو به ما داده و ما میتونیم راحت دیگه کدمون رو بنویسیم. خب امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه و سابسکرایب و لایک رو فراموش نکنید و اگر دوست دارید ویدیوی در مورد زبانهای دیگه هم درست کنیم برامون بنویسید. مرسی.